پرواز MH370 یکی از مرموزترین و دلخراشترین اتفاقات دنیا است. حادثه‌ای که در آن یک هواپیمای پر از مسافر به طور ناگهانی ناپدید می شود. این هواپیما را زمین به طرف خود کشانید یا هم آسمان به طرف خود، هیچ کسی نمی داند. با تاریخ 8 مارچ 2014 ساعت 12:42 بامداد یک هواپیمای خطوط هوایی مالزی آماده پرواز شده بود و تا حدود 5.5 ساعت دیگر از کوالالامپور باید به بیجینگ می رسید. این پروازها معمولا در این مسیر انجام می شد. در این هواپیما 239 نفر حضور داشتند که 227 نفر آن مسافر و 12 خدمه در هواپیما بودند. کاپیتان این پرواز زهاری احمدشاه است که یک خلبان با تجربه با 33 سال سابقه پرواز است و کمک خلبان این پرواز فارق عبدالاحمد است که 7 سال سابقه پرواز دارد. ساعت 1:08 شب این پرواز از خط ساحلی مالزی عبور کرده و به بالای دریای چین جنوبی می رسد. این پرواز به ارتفاع 35,000 فوتی از سطح زمین می رسد و هنوز هم این پرواز در رادار کوالالامپور است. همه چیز نرمال است و ساعت 1:19 وارد حریم هوایی ویتنام می شود. حال این پرواز با رادار هوچیمین در تماس می باشد. کاپیتان پرواز به بخش پشتیبانی پرواز در کوالالامپور شب بخیر می گوید و این همان آخرین حرفای پرواز با میدان هوایی کوالالامپور بود. 2 دقیقه بعد از وارد شدن به حریم هوایی ویتنام این پرواز از رادار کوالالامپور ناپدید می شود. برای رادار کوالالامپور این یک چیز عادی می باشد چون هواپیما خیلی از آنها دور شده بود. اما جالب این است زمانی که این هواپیما داخل حریم هوایی ویتنام می شود از رادار اینها هم ناپدید می شود. میدان هوچیمین بار بار کوشش برقراری تماس با این پرواز را انجام می دهد اما هیچ کسی جواب نمی دهد. میدان هوایی هوچیمین به زودترین فرصت درباره غایب شدن این پرواز از رادار به میدان هوایی کوالالامپور اطلاع می دهد. هیچ کس نمی داند که این پرواز کجا و چی وقت و چرا غایب شد. بعد از این حادثه پرواز MH370 تبدیل به بزرگترین معمای هوانوردی تاریخ می شود. یک بار دیگر خوش آمدید به کانال باورکو. به نظر می رسید که به دلیل نقص فنی نمی تواند با پرواز وصل شوند. به زودی صبح می شود و ساعت 6:30 باید این پرواز در بیجینگ نشست میکرد، مگر این پرواز به آنجا نرسیده بود. به زودترین فرصت یک عملیات جستجوی این پرواز را آغاز کردند. در آخرین نقطه که با این پرواز تماس داشتند تا صدها کیلومتر اطراف آن را در بحر جستجو کردند. این عملیات جستجو آنقدر بزرگ بود که 7 کشور هواپیما و کشتی‌های خود را برای جستجوی این پرواز گماشتند. بعد از گذشت 3 روز از جستجوی این پرواز هیچ سرنخی از این پرواز پیدا نمی شود. 4 روز بعد از این پرواز به تاریخ 12 مارچ 2014 یک سرنخ دیگر در رابطه با این پرواز به دست می رسد که همگی را متحیر می سازد. این پرواز از رادار ملکی خارج شده بود اما رادار نظامی او را تعقیب می کرد. اطلاعات دریافتی از رادار نظامی همه را شگفت زده کرد. طبق اطلاعات رادار نظامی این هواپیما بعد از داخل شدن به رادار ویتنام به طرف راست دور خورد. بعد از او دوباره به طرف عقب برگشت خورده به طرف مالزی به حرکت شده بود و بعد از 31 دقیقه با گذشتن از پینانگ به تنگه مالاکا پیچید و به سمت جزایر آندمان و نیکوبار به پرواز درآمد. تا ساعت 2:22 رادار نظامی این پرواز را تعقیب کرد اما بعد از او این پرواز از رادار نظامی هم خیلی دور شده و ناپدید شد. تا حال در جاهایی که هواپیما را جستجو می‌کردند در اصل آنجا هیچ این هواپیما نرفته بود. این سرنخ به این ماجرا یک شکل جدید داد. آخر این پرواز کجا رفت؟ این پرواز باید مستقیم به بیجینگ میرفت. چرا دوباره برگشت زد و به طرف اقیانوس هند رفت و پس از ناپدید شدن از رادار نظامی هواپیما به کجا رسید؟ سوالها خیلی زیاد بود اما جواب یکی هم نه. حال یک چالش دیگر به میان آمده بود و او این که تیم جستجوگر باید اقیانوس بزرگ هند را جستجو میکرد. تا به حال تیم جستجوگر این هواپیما را در خلیج تایلند و دریای چین جنوبی جستجو میکردند. حال برای جستجوی هواپیما در اقیانوس هند عملیات را آغاز کردند. بعد از گذشت چندین روز در این مناطق نیز هیچ اثر از هواپیما به دست نیامد. تا حال معمای این هواپیما را درست نفهمیده بودند که چند روز بعد این معما یک رنگ دیگر به خود گرفت که همه را دوباره متعجب کرد. این هواپیما در طول سفرش بار بار با یک ماهواره کوشش برقراری تماس کرده بود. در اصل این هواپیما بوینگ 777 بود که یک فناوری آن این بود
که می توانست به صورت خودکار با ماهواره تماس برقرار کند. این هواپیما هر 1 ساعت بعد با ماهواره انمار کوشش برقراری تماس کرده است. پس از رمزگشایی مشخص شد که این هواپیما پس از آن که از رادار نظامی ناپدید شد یک چرخش دیگر انجام داد و تا 5 ساعت آینده به همین استقامت بر فراز اقیانوس هند در حال پرواز بود و این پرواز برای آخرین بار ساعت 8:19 صبح با این ماهواره کوشش برقراری تماس کرده است. محققان زمانی که معلومات مغلق ماهواره را بررسی کردند و همچنان سرعت و تیل هواپیما را محاسبه کردند، تخمین زدند که این هواپیما 2000 کیلومتر به طرف غرب استرالیا در این نقطه منحنی اقیانوس هند شاید موجود باشد. بعد از این بزرگترین عملیات جستجوی تاریخ آغاز می شود و با استفاده از تکنولوژی های جدید به جستجوی اقیانوس می پردازند، اما هیچ نام و نشان از این هواپیما پیدا نمی شود. بعداً در اپریل 2014 عملیات جستجوی فراز دریا را توقف داده و عملیات جستجوی عمق دریا را آغاز کردند. با استفاده از تکنولوژی های جدید و با نقشه برداری از اعماق دریا این جستجو را تا سالها ادامه دادند. این عملیات پرهزینه ترین عملیات دنیا می باشد. بعد از گذشت 3 سال و هزینه 160 میلیون دلاری هیچ اثری از این هواپیما پیدا نشد و این عملیات نجات را پایان دادند. در حالی که درباره این هواپیما هیچ معلومات پیدا نشد، اما بعد از مفقود شدن هواپیما یک قسمت این هواپیما در جزیره ماداگاسکار پیدا شد که موجهای دریا آن را با خود آورده بود. این قسمت فلپرون هواپیما می باشد. زمانی که هواپیما نشست می کند از این استفاده می کند. بعد از تحقیقات بالای این قسمت هواپیما یک راز خیلی ترسناک از این هواپیما به دست رسید. محققان به این باور هستند زمانی که این هواپیما به دریا برخورد داشته این قسمت آن ازش جدا شده و به این نتیجه رسیدند که این سقوط را بالای دریا قصداً انجام داده است. اما این پرواز را چه کسی سقوط داده است و چرا؟ برای جستجوی این سوال پلیس مالزی تحقیقات خود را آغاز کردند. بعد از شروع تحقیقات رازهای زیاد از این هواپیما به دست پلیس رسید. در ابتدا به این نظر بودند که به اثر سوختن فیوزها ارتباط با این هواپیما قطع شده است که به این صورت کاپیتان هواپیما به فکر نشست اضطراری دوباره در مالزی شده و هواپیما را دور داده است. اما سوال این بود که پس چرا نشست نکرده است؟ در جواب به این نتیجه رسیدند که امکان دارد کدام مشکل فنی در کابین خلبان رخ داده باشد که به دنبال آن خلبان با کمی اکسیژن روبرو شده و بیهوش شده باشد. به همین خاطر می شود که هواپیما در حال پرواز خودکار قرار گرفته باشد. اما یک گروه دیگر از محققان میگویند زمانی که از پینانگ گذشتند هواپیما یک چرخش تیز انجام داده که در حالت پرواز خودکار این چنین امکان ندارد. پس به این معنا است که خلبان همه این کارها را بدون اینکه کدام مشکل فنی پیش آمده باشد از قصد انجام داده باشد. شاید یک نظریه این بود که شاید کسی کوشش ربودن این هواپیما را کرده باشد و کنترل هواپیما را به دست گرفته باشد. به همین خاطر تحقیقات بالای پس زمینه مسافران را شروع کردند. آنها دریافتند که در پرواز 2 نفر کسانی بودند که با پاسپورت جعلی داخل هواپیما بودند و فکر میکرد که اینها هواپیما را ربوده باشند. بعد از تحقیقات بالای پس زمینه اینها دریافتند که این 2 نفر با هیچ گروه تروریستی ارتباط ندارند. در اصل این 2 نفر با پاسپورت جعلی میخواستند اروپا بروند و آنجا زندگی کنند. اگر فکر کنیم که این هواپیما را کسی ربوده باشد، باز چرا او را به دریا سقوط داده؟ اگر می‌خواستند که وحشت برپا کنند می‌توانستند آن را بالای یک شهر بزرگ سقوط بدهند و در مقابل ربودن هواپیما هیچ کدام تقاضای هم از دولت نکرده بودند. به همین خاطر نظریه ربوده شدن هواپیما را رد کردند. پس چه دسیسه پشت این پرواز بوده است؟ دوباره پلیس مالزی بالای خلبان‌ها تحقیقات را شروع کردند. در خانه کاپیتان زهاری احمد یک شبیه سازی پرواز موجود بود که در خانه هر خلبان یکی از اینها پیدا می شود. اما این شبیه سازی پرواز درست مثل پرواز MH370 بود. تمام کوردینات ها، مسیرهایی که هواپیما بعد از مفقود شدن رفته بود همه تقریبا یکی بود. همه این چیزها کاپیتان زهاری احمد را مستقیما شخص مشکوک این قضیه قرار داد. حال سوال اینجاست آیا کاپیتان این هواپیما عامل اصلی این توطئه غایب شدن هواپیما است؟ برای جواب این سوال باید دوباره تمام این قضیه را بررسی کرد که چطور میتوان این پرواز را ناپدید کرد. در اصل شاید این چنین شده باشد که 42 دقیقه بعد از پرواز زمانی که این هواپیما داخل حریم هوایی ویتنام شد، میدان هوایی مالزی این هواپیما را به میدان هوایی ویتنام تحویل داد. میدان هوایی ویتنام چند بار کوشش تماس گرفتن با این هواپیما را کرد
اما جواب نگرفت. این زمان امکان دارد فرستنده هواپیما یا مشکل پیدا کرده و یا هم قصداً خاموش شده باشد. فرستنده هواپیما او دستگاهی است که هواپیما با رادار هوایی همیشه در تماس می باشد و درباره موقعیت دقیق خود با آنها می گوید. اگر این فرستنده تماس خراب هم شده باشد، پرواز MH370 خیلی مجهز بود و اضافه تر از 4 راه دیگر برای برقراری تماس داشت و همین دستگاه‌های ارتباطی یک جا خراب شده باشد. تا حال در تاریخ هوانوردی چنین نشده است. واضح است که این دستگاه‌ها را قصداً کسی خاموش کرده است و بعد از اینکه هواپیما دوباره چرخش زد چرا نشست نکرد و رفته رفته از بین مرز تایلند و مالزی عبور داده شد که این یک اتفاق نبود. به خاطر این کار را کرد که تایلند فکر کند در رادار مالزی است و مالزی فکر کند در رادار تایلند است. با رفتن از این راه خلبان یک هدف داشت، او همین که نمیخواست کسی بفهمد که موقعیت هواپیما کجاست و رفته رفته یک چرخش دقیق دیگر انجام میدهد که نشان دهنده این است که این کار را فقط یک خلبان با تجربه بدون کمک رادار انجام داده میتواند. در ذهن شما شاید این سوال بیاید که در هواپیما 2 خلبان وجود داشت. آیا این خلبان دوم هیچ اقدام برای جلوگیری از این کار نکرده است؟ در اصل قسم شده باشد که بعد از اینکه هواپیما پرواز میکند و به ارتفاع معین خود میرسد، در این بین خلبانان اجازه دارند که برای چای یا قهوه برآیند. در همین موقع امکان دارد خلبان دروازه کابین را که خیلی دروازه قوی است و فقط از داخل باز شده میتواند را بسته باشد و خلبان دیگر را اجازه نداده باشد و بعداً اکسیژن داخل هواپیما را کم کرده باشد که همگی به اثر کمبود اکسیژن بیهوش شده باشند و خلبان هواپیما را به طرف دریای بزرگ برده باشد تا سقوط بدهد. در حالی که می شود هواپیما را بر بالای آب نشست داد و چندین بار در تاریخ چنین شده است، اما برای این کار باید هواپیما به صورت افقی نشست داده شود. اما MH370 را به صورت عمودی در آب سقوط داده است. تمام این چیزها کاپیتان احمد شاه را در دایره شک قرار می دهد. اما در اصل قضیه چی بوده است؟ تا حال یک معما است. بعضی مردم می گویند کاپیتان احمد شاه بنابر مشکلات خانوادگی که داشت چند وقت در افسردگی به سر می برد و به همین خاطر خودکشی کرده و تمام هواپیما را نیز سقوط داده است. کسی نمی داند حقیقت چی است. یک حقیقت تلخ این است که با پرواز MH370 و تعداد 239 نفر نیز مفقود شده است. درست همین قسم یک داستان مفقود شدن دیگر هم اتفاق افتاده است که مسافران برای زنده ماندنشان از گوشت مسافران مرده میخوردند. اگر میخواهید بیننده این ویدیو جالب باشید، روی این ویدیو کلیک کنید و اگر تا حال ویدیو را لایک نکردید، ویدیو را لایک کرده چینل ما را نیز سابسکرایب کنید.